سلام دوستان، امروز قرار یه گشتی توی بزرگترین مرکز خرید جهان بزنیم، ایران مال. با من همراه باشید. دوستان، ایران مال در غرب تهران قرار داره و در نزدیکی شهرک مسکونی چیتگر. ایران مال یکی از 5 مال برتر دنیا هست. مساحت این مرکز خرید بزرگ 1,669,504 متر مربع است. ایران مال به جز مراکز خرید، رستوران و کافی شاپ، پردیس سینمایی، مجموعه ورزشی، شهر بازی، هتل، باغ‌های زیبا و در واقع قسمت‌های دیگه هم داره که باعث شده که گردشگرای خیلی زیادی به اینجا بیان و به عبارتی این مرکز خرید تبدیل به یه مکان توریستی بشه. برای اومدن به ایران مال نیاز به هیچ ورودی و هزینه‌ای نیست. صاحب ایران مال فردی به نام مهندس علی انصاری هست که در واقع از ثروتمندان ایرانی محسوب میشه. دوستان، به خاطر کمبود وقت من از چند قسمت بازدید کردم و ویدیو درست کردم. یکیشون باغ ماهان هست و دیگری باغ دیدار، همچنین کتابخانه جندی شاپور و تیمچه که بازار سنتی هست. من توی چند قسمت این بخش ها رو خدمت شما نشون میدم. توی قسمت اول ویدئوی ایران مال من باغ ماهان رو خدمت شما معرفی میکنم. دوستان، اینجا باغ ماهان هست، یه باغ فوق‌العاده زیبا که از باغ شاهزاده ماهان کرمان الگو برداری شده. کلاً باغ‌های ایرانی جایگاه خیلی ارزشمندی توی معماری ایران دارن و هدف از ساختن این باغ هم نشون دادن این جایگاه هست. این باغ 5 سطح پلکانی داره که در واقع همجور که میبینید آبنماها، درختها و باغچه‌های کوچیک و بزرگی که توشون هستن نشان از شکوه باغ‌های ایرانی اسلامی دارن. دوستان، فضای دلنشینی که اینجا داره به همراه صدای زیبا و آرام بخش آب در واقع شما رو از دنیای پرهیاهوی بیرون جدا میکنه و کمکتون میکنه که چند ساعت رو در آرامش مطلق اینجا قدم بزنید.
دوستان تو ویدیوهای بعدی قسمت‌های دیگه ایرامان رو خدمت شما معرفی میکنم.